بر اساس گزارش منتشر شده در گلوبال نیوز کانادا، دومین فردی که قرار هست پرونده اقامتش در کانادا به دلیل وابستگی به جمهوری اسلامی بررسی مجدد بشه، مجید ایرانمنش هست. او که مدیر کل اطلاعات و فناوری معاونت علمی و فناوری ریاست جمهوری بوده، به نظر میرسه که در حال حاضر در کاناداست. هفته پیش اخباری منتشر شد مبنی بر احتمال اخراج 9 نفر با وابستگی های به جمهوری اسلامی. نفر اولی که نامش منتشر شد سلمان سامانی بود که قائم مقام وزیر کشور بود در کابینه روحانی. بر اساس اطلاعاتی که به دست ایران اینترنشنال رسیده، احتمالاً وکیل او از ادامه بررسی این پرونده سرباز زده و او بدون ادعای کانادا رو ترک خواهد کرد. این اولین بار هست که مقامات وابسته به جمهوری اسلامی وضعیت اقامتیشون در کانادا به دلیل وابستگیشون با جمهوری اسلامی دوباره بازنگری میشه. این در پی خیزش انقلابی مردم در ایران اتفاق افتاده، بعد از اینکه وزیر امنیت ملی کانادا سال گذشته جمهوری اسلامی را یک رژیم حامی تروریسم و ناقض گسترده حقوق بشر نامید که به صورت اتوماتیک بیش از 10,000 نفر از افراد جمهوری اسلامی را در لیست تحریم‌های کانادا قرار داد. بر اساس گزارشی که منتشر شده در مورد مجید ایرانمنش، قرار هست در اواسط ماه آینده میلادی پرونده او برای بررسی وضعیت اقامتی به دادگاه ارجاع بشه.